گزارش های تحلیلی، گوناگونی افکار، قهرمان ها و شهرکارشناسان، اطلاع واقعی و معتمد در برنامه در مرکز توجه. سلام علیکم، فرزانه عبدالقیس هستم با شما. برنامه مذکور با دستگیری اینستیتوت نیکوسی جنگ و صلح بریتانیا آماده شده است. دوامی چند دقیقه که در اختیار داریم درباره مهمترین مسئله روز صحبت خواهیم کرد. مسئله خشونتی اویلوی در تاجیکستان همانو مشکل حل طلب باقی مانده است. نوابسته به قانون دو سال پیش قبول گردیده در باره پیشگیری خشونتی اویلوی که می باعث به فرهنگ اویلداری مستحکم نمایی اویلا علال خصوص اویلاهوی جوان تأثیری نظر رس می گذاشت، این مشکلی جامعه سبکیه ندید. قربانی اساسی خشونتی خانوادگی این زنان و دخترانن که نه تنها از جانب شوهر و پدران خود بلکه دیگر اعضای خانواده نیز تحقیر و سرزنش می شوند. قمر احرار از وضع خشونت اویلوی در ولایت سوخت گزارش می‌دهد. زرینه 30 ساله یک ساکن شهری خوجند میگوید مهاجرت طولانی شوهرش در روسیه موجب برهمریزی آیله شده است. اون از اجرای کار و بار سنگین روزگارداری که اکثر زنان در شرایط مهاجرت مردان در خانواده های تاجیک بردوش دارند شکایت کرد، بلکه گفت تحقیر و دشنام پیوسته برادران شوهرش او را ناچار گذاشته است و او از آیله خود جدا شد. سببش قینام جنجال کردن خم منم موبایل و او خم من سال سرجره نمیگفتم کنم همون کارش میکرد با همین من گفتم این خیلی که زندگانی کرده نمیشد. خشونت خانوادگی از علتهای گفته میشود که به افزایش روند جداشوی آیله های جوان در کشور به تأثیر نمیموند. مهینه یک دیگر از ساکنان ولایت سوخت میگوید که در سال 2009 او با یک جوان روستایی خود ازدواج کرده، پس از دو سال همزیستی آنها صاحب طفل هم شدند. ولی از آن که کودک آنها با امر تقدیر ناسالم به دنیا آمد، این باعث بدبینی و رنجش و آزار پیوسته روحی و جسمانی او از جانب خوشدامن، شوهر و دیگر اعضایان خانواده آنها گردیده است. بعد از فرزندار شدنم جنگ و جنجال ها یان با آمد. دو سال ایسی خوشدامنم برارده پیش کرن با کودکی مجروحم. کودکم حاضی دو نیم سال شده ایستاده است. دو سال شد که من خانی پدرم به زندگی کردم. دو سال جدایی از شوهرم از خانه خوشدامنم جدایی زندگی کردم. بعد از دو سال مسکون شده آمدم خانم به. بسیار جنگ و جنجال کرده خوشدامنم. خیلی مکتی بسیار زنوزنی و گپوی پست و بلند زده برارده از خانه پیش کردن کودکی معیوبم کتی. افزایشی از همپاشی آیله های جوان در کشور که به مشکلی روزافزون تبدیل یافته، این حال حکومت تاجیکستان را وادار به آن نمود که سری آن چاره اندیشد. سال 2015 سال آیله در کشور اعلان شده است. در دایره سال آیله یک قطار برنامه و چاره بینی های حکومتی پیش بینی کرده شدند که هدف از آنها احیای فرهنگ آیله داری و بلند برداشتن موقع زن در جامعه گفته می شود. اظهار داشت سردار اداره کار با زنان و آیله در حکومت سوغد نادره میرزازاده. جناب عالی سال 2015 و سال اویلا اعلان نمودند که این هم دستگیری نسبت زن مادر نسبت اویلا و اولاداری می باشد. زنهای ما در تمام سمتهای اجتماعی اقتصادی و در تمام سوغه ها کار و فعالیت کرده استودن. امروز ما زنها رو در سیاست می بینیم، در علم، در فرهنگ، در استحصالات می بینیم و در تمام سمتها زنها فعالیت می کنند و سال به سال فعالیت آنها بیشتر و خوبتر و فعالتر به نظر می رسد. با این وجود منابع رسمی اطلاع می دهند که شماری جداشوی آیله ها در طول 6 ماه اول سال روان در ولایت بیشتر از هر وقت رقم زده می شود. هاشم زاده مقدم سردار ریاست ثبت اسناد حالت های شهروندی چنین خبر می دهد. در ولایت در 6 ماه سال 2015 9133 عدد نکاح ها به قید گرفته است که نسبت 6 ماه سال 2014 2035 عدد کم می باشد. تعداد بیکار کنند نکاح باشد به 1910 عدد به قید گرفته شده است که نسبت سال گذشته 19 عدد زیاد می باشد. نه تنها لطکو بلکه تحقیر و سرزنش، خشونت جسمانی، خصلت شهوانی داشته نقض قانون حسابیده می شوند که جوابگری را به دنبال دارد. اکثریت جداشوی آیله های جوان را به وضع تنگ همزیستی می دانند که در یک منزل خرد یکچند خانواده زندگی می کند. در جامعه کنونی ما به بحث کشیدن خشونت خانوادگی در میان عامه معمول نیست و خود آسیب دیدگان از مورد خشونت گرفتنشان خبری هم ندارند، میگوید سباحت باباجان و سرور تشکیلات جمعیتی مرکز زنان گلرخسار در شهر خوجند. با تشکیلات جمعیتی مرکز زنان گلرخسار تا 6 ماه سپری گردیده همگی 1639 مراجعه به قید گرفته شد. نسبت به 6 ماه اولی سال 2014
تعداد مراجعت کنندگان زیاد است. علمی تعداد مراجعت کنندگان به مرکز زیاد بودنش از آن شهادت میدهد که متاسفانه در جامعه ما خشونت نسبت به زنان وجود دارد. اکثریت مراجعت کنندگانی که به مرکز مراجعت میکنند، آنها تجربه همین نشان میدهد که از جهت اقتصادی به شوهران خود پابند هستند. اگر پیش ما میگفتیم که با یک مرد 40 هنر کم است، لیکن شرایط حاضر با یک زن هایم 40 هنر کم است. اگر امروز زنی تاجیک صاحب کسب و کار باشد، زنی تاجیک معلومات داشته باشد و به خشونت به فکر من گرفتار نمی شود. در قانون جمهوری تاجیکستان درباره پیشگیری خشونت آیلوی مکانیزم کار کردن آن خوب شرح داده نشده است. در حجت مذکور چند سوبیکت اجرا کننده آن درج گردیده است که از سمت معارف، تندرستی، کارهای داخله و جامعه شهروندی عبارتند. اما چگونه آنها باید کار را پیش برند گفته نشده است. همچنین قانون برای اجرا نکردن عهده‌داری ها از جانب این سوبیکت ها جوابگری را پیش بینی نکرده است. سنجیدن اجرای قانون در محل های علاهیده غیر ممکن است. قمر احرار، خوجند. سامیانی گیرامی، این بود آن همه چیزی که میخواستیم امروز برایتان رسانیم. امیدواریم این وقت بیهوده نگذشت. برنامه مذکور بود از گری اینستیتوت نیکوسی جنگ و صلح بریتانیا آماده شده است. با شما بودم من، فرزانه عبدالقیس. گزارش و دیگر مواد خواندنی ما را شما می توانید چون همیشگی در صفحه اینترنتی www.iwpr.net و www.khabar.asia و اینچنین صفحه ما در فیسبوک IWPR تاجیکستان دسترس نمایید. خیر، با می خوریم در همین وقت روی همین موج و باز هم با شما درباره مهمترین مسئله روز صحبت خواهیم کرد.